فقط میخواستم ببینمتون. چرا؟ چیو میخوای ببینی الان؟ که از گرسنگی مردیم یا نه؟ حتما ناامید شدی که دیدی زنده ایم، نه؟ خب دیدیمون، حالا برو بیرون. اگه یک بار دیگه بیای نزدیک خونمون خودم زنگ میزنم به پلیس. اومدم اینجا طلب بخشش کنم. خواهش میکنم ببخشید. رامشون از کارایی که کرده خیلی پشیمونه. بازخواهی کردن چی عوض میشه مامان؟ چی عوض میشه؟ بچگی من برمیگرده؟ جوونی خودت، مامان بزرگم، میتونی مامان بزرگو برگردونی؟ به خاطر ظلم اون مامان بزرگم رفت، به خاطر ظلمش بود که اون مرد. نه مامان، خودخواهی این همه چیزو نابود کرده. چرا حالا که همه چیز تموم شده دوباره برگشته؟ تو میتونی ببخشیش؟ اما اون فقط میخواد ببخشیش. اگه تو ببخشیش من هیچ وقت نمیبخشمت مامان، هیچ وقت.